خب این یعنی که همه شما از خانواده وسیم خوشتون اومده، درست میگم؟ بله، حقیقتش وقتی خانواده یه دختر همچین خانواده مناسبی رو برای وصلت پیدا میکنن دیگه از خدا چی میخوام؟ برادر اخلاق، مهمترین مسئله اینه که برادر وجاهت و شما سالهاست رفقای نزدیک هم هستین. برای همینم هر چی شما امر کنین گوش میدیم. خب پس اجازه بدین که این کاری که من میگم رو بکنیم. فکر میکنم وسیم فردا از آمریکا برسه پاکستان. من به وجاهت خبر میدم که پس فردا بریم خونهشون. عالیه. نظر تو چیه برادر امجد؟ برادر اخلاق، وقتی شما یه تصمیمی میگیرین ما دیگه کی باشیم بخوایم مخالفت کنیم؟ درست نمیگم؟ بله، اگه همه از پسر خوششون بیاد دوست دارم سنم هر چه سریعتر سر و سامون بگیره. من همیشه دعا میکنم که فقط برای جوونا خیر پیش بیاد. دعا میکنیم. خیلی خوب بریم. برادر اخلاق، میشه قبل از اینکه بریم من سنمو ببینم؟ بله حتما، چرا که نه. پس بیاین تو این فاصله یه چای بنوشیم. سنم جانم خاله جان. ازشون خوشت اومد؟ من فعلا قصد ازدواج ندارم. وقتی از منم این سوالو کردن دقیقا همین جوابو دادم. من فعلا نمیخوام ازدواج کنم. آخه چطور بهتون توضیح بدم؟ آره دخترم، درک میکنم. هر دختری توی چنین موقعیتی دست و پاشو گم میکنه، همونطور که تو الان شدی. خاله جان هنوز دانشگاهم تموم نشده، در کنارشم من کلی. دخترم این که هنوز درست مونده که دلیل نشد. میتونی بعد از ازدواجم ادامه تحصیل بدی، هیچ کس مانعت نمیشه. باید باهاتون راجع به یه چیزی حرف بزنم. خواهر ثریا، برادر اخلاق دنبالت میگرده، دیرتون شده. باشه الان راه میافتم. خیلی مراقب خودت باشه. خب دیگه بریم.